با سلام به شما بینندگان و شنوندگان تلویزیون بنابراهی. با دوست عزیزم احمد موسوی هستم از دستاندرکاران و شرکت کنندگان در این تریبونال. در روز دوم این تریبونال هستیم، روزی که شاهدان و بازماندگان قربانیان دهه 60 در مورد خود، خانواده هاشون و سرنوشت و زندان ها صحبت می‌کردند و تلاش کردند سکوت قبرستانی که جمهوری اسلامی همه جناح‌های حاکم بر آن میخوان حاکم کنند و مردم رو به فراموشی دعوت کنند رو بشکنند. احمد از کسانیه که هم نویسنده کتاب خاطرات زندان، هم زندانیان دهه خونینه و هم از کسانی که میخواد این سکوت رو بشکنند. انا جان ممنون که در این گفتگو با ما شرکت کردید. من هم ممنونم و سپاسگزارم از تلویزیون برابری که گوشه‌ای از این فریاد دادخواهی این مجموعه‌ای که در این 4 سال و نیم تلاش کردیم و این روزه شاهد برگزاری دادگاه ایران تریبونال یا دادگاه محاکمه سران جمهوری اسلامی به جرم جنایت علیه بشریت است. ببین همونطور که الان امروز دومین روز برگزاری مرحله اول این دادگاه است و تا جمعه نیز 22 ژوئن ادامه خواهد داشت. خود من در طول این سال‌هایی که حداقل اومدم خارج از کشور به عنوان تحقیقی، مراسم‌های زیادی بودن، سخنرانی‌های زیادی داشتم، حرف‌های زیادی رو از همسران، مادران، پدران، فرزندان زندانیان سیاسی جان در مرده شنیدم. اما این 2 روز فضا اینقدر مقدار سنگین بی اختیار گریه کردم، بی اختیار اشک ریختم از این همه جنایت و فجایعی که جمهوری اسلامی در اون دهه بر مردم ایران، بر زندانیان سیاسی و خانواده‌های زندانیان سیاسی روا داشته. من لازمه که یک مقدار به عقب برگردم، یعنی در واقع به 4 سال و نیم پیش وقتی برای اولین بار تعدادی از زندانیان سیاسی جان در مرده به اتفاق و همراه بخشی از خانواده‌های جان باختگان زندانی سیاسی نشست به این فکر افتادیم که آیا میتونیم یه ظرفی پیدا بکنیم برای دادخواهی این عزیزان، برای اینکه فریادشون رو در عرصه جهانی، در عرصه‌های گسترده‌تری که گوش جهانی امکان این هست که این سکوت گورستانی رو خط قرمز جمهوری اسلامی و بعد از 2 دهه همچنان هر گونه حرفی زدن در این رابطه در داخل ایران خط قرمز و سریع زندان و شکنجه محکوم میشید و در بیرون هم به هر طریقی جمهوری اسلامی تلاش کرده که این سکوت رو گسترده کنه. آیا میتونیم این نخستین به هر حال اون زمزمه هایی بوده که ما 4 سال و نیم شروع کردیم، واقعا سخت دشوار، حتی تصورش برای خودمون باور کردنی نبود. ما برای همین تا 2 سال و نیم همه بحث‌ها، صحبت‌ها، جلسات و نشست‌ها رو برای اینکه دوباره یک عده سرخورده نشن بازتاب بیرونی نداریم. هر 2 هفته یک بار جلسه فلسفی تشکیل دادیم، بحث کردیم. حتی رفقایی که پیشنهاد دهنده چنین طرحی بودن بعد از این مدت کوتاهی ناامید شدن، نمی‌دونن اصلا امکان نداره. ما چگونه می‌تونیم چنین چیزی رو به اصطلاح پیش ببریم؟ بعد از 2 سال و نیم تلاش و وقتی با یه سری از وکلای جهانی تونستیم ارتباط برقرار شد، این وکلا پذیرفتن که بخشی از مسائل حقوقی ایران تریبونال پیش ببرن. یعنی اولین اون کمیسیون راهبردی دادگاه از طریق حقوقدان‌های بین‌المللی تماس‌های دیگری برقرار شد. اولین اعلامیه بیرونی این تریبونال 2 سال پیش برگزار شده. من می‌تونم بگم که در 10 دسامبر 2010 روز جهانی به اصطلاح حقوق بشر اعلام بیرونی شد. اعلام بیرونی که شد خب طبیعتاً خواسته‌ها زیادتر شده، مطالبات زیادتر شده. ما هم دیگه حالا چون اعلام بیرونی کردیم دیگه باید پای جانم شدیم، باید عملی بشیم. اگر نمی‌شد سرخوردی ایجاد و باز جدی گرفته نمی‌شن. خود ما هم بسیاری از مواقع ناامید میشیم، مخصوصاً مسئله مالی.
مسئله مالی رو از همون آغاز گریبان ما گرفتیم. از اون آغاز، از اونجایی که این دادگاه مردمی بود و تمام تلاش ما تا این لحظه بوده و خوشبختانه موفق شدیم که بر اساس خود کمک‌های مالی شرکت کنندگان، زندانیان سیاسی، خانواده‌هاشون همت گذاشتن بدون اینکه از نهادهای دولتی و نهادهایی که وابسته به محافظ قدرت هستن یک کرون، یک یورو یا یک پوند پول گرفته بشه. این دغدغه ما بود. حتی خود وکلا تا یک سال پیش گفتن اگر این بودجه رو به ما نشون بدی، واقعا خواستن که باید حساب ایران تریبونال رو ما باید ببینیم. اگر این پول به ما داده نشه، نشون داده نشه، در واقع ما آبرویمون گرو گذاشتیم و اصلا ادامه نمیدیم. من یادمه که همون خود من 50,000 به اصطلاح واریز کردم، حالا که دوباره با اخبار بتونم بگیرم، واریز کردیم که بتونیم این به اصطلاح حساب ایران تریبونال رو به یک جایی برسونیم که قابل مقبولیت باشه، این وکلای خب پس زده نشه. این قدم ها هر کدوم از این لحظه ها چه فشاری داره که همه چیز از دنیا را خیلی پاشیده میشه، ممکن به نتیجه نرسید. تا وقتی از 10 آپریل همین 2012 وقتی دیگه زمان و مکان ایران تریبونال مطرح شد، دیگه تصمیم قطعی شد که داره در این تاریخ قاضی جدی بره و از اون لحظه بود که مسئله مالی و از ماها جلوتر حتی یک تعداد از دستاندرکاران همین ایران تریبونال به شکل چند نفره کردن وام‌ها گرفتن 50,000 کرونی مثلا در صورت 100,000 کرون یا مثلا 5,000 یا 10,000 کرون وام گرفتن که بعد به مرور خود همین کمک‌های مالی رو که می‌گیریم بتونیم بازپس بدیم. یعنی عمده سرمایه این مرحله اول دادگاه بیش از 500,000 کرون حداقل بیش از 60,000 یورو باید میشد. از طریق همین وام‌ها، همین کمک‌های مالی ما تونستیم به اصطلاح پیش ببریم. من یادمه که همین عید به اصطلاح خودمون 91 ایران تریبونال یک جشنی رو در یکی از رستوران‌های استکهلم گذاشت. ببین یکی از نمونه‌ها رو داره میگم، یعنی یک رستوران ایرانی بود، میشناختیم، آشنا توافق کردیم که اگر شما بتونید یک روز شنبه برای جشن نوروزی هر تعداد مهمانی که اونجا دعوت کنید بودی 120 کرون باشه، فقط 40 کرون به من بدید، 80 کرون برای خودتون معافی کنید. مورد خوبی هم یه جشن تونستیم بگیریم، بیش از 100 نفر اونجا حضور پیدا کردن، هم تونستیم که موزیک و موسیقی ایران تریبونال رو تبلیغ کنیم و دقیقاً همون شب 26,000 کرون ما کمک مالی جمع کردیم. یعنی واقعاً ارزشمند بود برامون. اون یک شبی که بیش از 100 نفر ایرانی جشن کردن، پایکوبی کردن، سرودخوانی کردن، ایران تریبونال رو تبلیغ کردیم و تونستیم 26,000 فقط در یک قلم اونجا حداقل کمک مالی کنیم. این زمینه‌ها جنبه‌های تحقق این کارگاه رو به عینیت تبدیل کرد، به امروز هم می‌بینید دوباره اینجا برگزار کردیم و من خوشحالم که تونستیم در روند این 4 سال و نیم بخشی از دادخواهی مادران، پدران، همسران و فرزندانی رو که این 2 روز من بارها اشک ریختم از خاطراتی که مادرانی که اومدن بچه‌هاشون 2 ماهه بودن زندان افتادن، بعد همسرانشون اعدام شدن و از این منظر من خوشحالم که به ثمر میشم. من واقعا تبریک میگم به شما و هممون که این تریبونال رو ما برای اولین بار سازمان دادیم که همه طیف‌های مختلف فکری، نهله‌های فکری، گروه‌های مختلف ملی که قربانیان این 3 دهه بودن اومدن اینجا صحبت کنن و این سکوت رو بشکنن. ولی ما شاهدیم که آدم‌های بی‌مسئولیتی بدون هیچ گونه مطرح و بدون هیچ اویدنس و شاهد و چیزی در صدد تخریب این حرکت تاریخی گروه‌های متعدد، خصوصا قربانیان دهه خونین 60 بازماندگان دهه است و خصوصا اونجا من همه شاهد بودیم که همه علیه جنگ، همه علیه انتقام طلبی و همه برای دموکراسی و آزادی، همه گروه‌ها شرکت کردند. شما لیست کمک‌های مالی رو در سایت زدید و گفتین گزارش‌ها منتظر شد. شما واقعا چه احساسی دارید وقتی می‌بینید جریانی که قربانیان زیادی رو
در واقع داده. شما چه احساسی دارید در مورد موضوع‌گیری این جریان نسبت به این تلویزیون؟ ببینید من اصلا نمیتونم بفهمم، واقعا نمیتونم. در این 2 روزه که شنیدم، خب من تمامی مقالاتی رو که افراد بینام، افرادی که اصلا نمیدونیم هویت ندارن و بعد از 10 آوریل 2012 که زمان و مکان این دادگاه مرحله اولش مشخص شد، شروع کردن توی سازمان افرادی که هویتی که اصلا نمیشه پاسخ داد. اما وقتی جریان‌های سیاسی در این روزهای اخیر شروع کردن اطلاعیه دادن که اساسا هیچ گونه پرنسیب، هیچ گونه میتونم بگم که یک سیاست بازی در واقع اطلاعیه وارد شده، چگونه به خودشون میتونن اجازه بدن. خب من بخش صحبت اول گفتم من 4 سال نیمه یکی از دستاندرکاران برگزاری و سازمان دهندگان این ایران تریبونال ریز مسائلش هستن و من را می‌کنم مسائل که چطور میشه همه رو توضیح دادم که اینقدر بی‌مسئولانه بیاد خیلی راحت مارک بزنم، اتهام بزنم، تخطئه بکنم و به ویژه میگم این روز این همه عشق ریختن‌هایی رو که اون صحنه‌ها رو می‌بینم من خودم بارها اشکامو پاک کردم وقتی اون مادری میاد صحبت میکنه به همسرش اعلام کردن همسرش 2 ماهه بوده افتاده زندان خودش دخترش 1 سال و نیم بوده و اصلا این دوتا رو نمی‌دونستن چه کار بکنن پسر 2 ماههش الان خودش 26 ساله به عنوان شاهد اینجا اومده داره مبارزه میکنه در علیه جنایت علیه بشریت جرمی که جنایتی که بیاده علیه بشریت به دادخواهی اومده خواهری که 4 تا از برادرش رو از دست داده جمهوری اسلامی اعدام کرده 3 تاش در بهشت زهرا مدفونن دست شدن و یکیشون در خاوران وقتی داشت خاطراتش تعریف میکرد به یک ریز اشک می‌ریخت وقتی مادرشون که بعد از کشتار 67 یه پایش در بهشت زهرا بود یه پای دیگرش در خاوران و درست قربانی جنایت جمهوری اسلامی خودش هم شد چون در یکی از این رفته برگشت‌ها از بهشت زهرا داشته برمیگشته از اتوبوس داشته پیاده میشه هوا تاریک بوده حالا دامنش چادرش همش در لای در گیر میکنه اتوبوس حرکت میفته ماشین دیگه میاد در دیگه کشته میشه تو این صحنه ها رو اینجا تونستیم با 4 سال نیم خونه دل خوردن با 1 کرون هزینه جمع کردن با کمک مالی با وام گرفتن این هزینه رو تأمین بکنیم که بتونیم فریاد دادخواهی 10 جنایت جمهوری اسلامی و علنی بکنیم رسانه ها رو دعوت کنیم وگرنه خود من به صحنه خودم با همان بد به ورود اینجا در کتاب خاطرات 10 ساله زندان همین یک قدم برای شکستن این سکوت برداشتم دینی که به عهده شخص من بر گردنم بود رفقایی که 7 سال با هم سر یک سفره نشسته با هم شکنجه شده با هم شاکی ها رو تقسیم کرد اندوه رو تقسیم کرد حتی شکنجه شدن هایمون نیست با هم دیگه تقسیم کرد با هم اومدیم شکنجه شدیم ولی اومدیم التیام بخش هم بودیم زخم‌های صورت و پاها رو با هم مرهم گذاشتیم و یک شبه در عرض یک شب بعد از اینکه شام خوردی 8 مرداد با یه لیست یک نگهبان بیاد به عنوان رمضانی بخونه بگه این تصمیم رو که میکنم برن بیرون هرگز باز نگردن این فرصتی اینجا پیدا شد که بتونیم از این یک ظرف بین‌المللی من هیچ توهمی به سازمان‌های بین‌المللی هیچ توهمی به حقوق بشر ندارم چارچوب فکری من فراتر از این من در یه عرصه وسیع‌تری مبارزه دارم میکنم مبارزه تباباتی دارم ولی این یک ظرفی است که همین حد تونستیم فریاد برسیم شما تصور کنید رئیس و هیئت حقوقدانان رو الان به عنوان کمیسیون تحقیق در این قسمت اول پلیس کنترل که بعد از کشتار خودش الان با زبان خودش گفت که وقتی وارد ایران شدن با لاجوردی از نظر من اصلا جالب نبود انسان جالبی نبود ولی همین در اونجا نتونست یه گزارش فریبش دادن
این انسان بدونی که برگرده نتونست از کشتار 67 جدایی بشه، ولی امروز این دادگاه تونست بیاد اینجا بکشونه و در طول این 5 روز 80 قربانیان این کشتار، زندانیان جانجدربرده و خانواده‌های زندانیان جانبرده اینجا مزاحم‌ها شدن که همین‌ها حشر نمی‌زنن. اینجا وکیلی هست آقای حمید صدیقی که الان به عنوان بخش دادسپاری داره نشسته مصاحبه ها شما نتیش دادن. این به عنوان یکی از حقوقدان‌ها همکاریش رو با تریبونال ایران تریبونال با کارزار بین‌المللی ایران تریبونال شده. اما بعد از در زمان وقتی این برنامه‌ها وقتی این به اصطلاح شهادتنامه‌هایی رو که من و امثال من و زندانیان دیگه برگردی کنم چنان تحت تاثیر قرار گرفتن جزئی از این ایرانی‌ها در مصاحبه خودش وقتی من می‌دیدم واقعا اشک از چشام در می‌آمد. من الان خودم دارم متمالی جمع می‌کنم از این حقوقدانی که میشناسم، یعنی دیگه خودم عضوی از این خانواده زندانیان هستم. من چه می‌دونستم این همه جنایت در اون جامعه افتاده و این همه سکوت بوده. این از زمان یک حقوقدان در من دارم میشنوم. این فاصله چیه؟ فاصله همین تلاش‌هایی که این 4 سال دیگه یه‌بار میشه. من رفقایی داریم که سلامتشون از دست دادن. یعنی از 24 ساعت 18 ساعت 19 ساعت 20 ساعت دارن کار میکنن، افتادن اصلا که هر مدت ها همین کار دوباره‌اش مجاز دیگه نبودن به تلفن ها جواب بدن، سلامتشون از دست دادن. من وقتی به دیدار این وکیل رفتم و زنگ زدم یک کسی که بود کمکش می‌کرد در واسطه خودش با اسامت بغض گرفت. این چهره لهیب و لاغر و شکننده در عرض این 2 هفته که افتاده و حتی دیگه یک بارم با آمبولانس بردن بیمارستان 20 ساعت در شما کار می‌کنه برای ایران تریبونال. مگه ماها بعدمون میاد مگه که تعطیلات بریم راحت باشیم؟ مگه ماها چه کم داریم از انسان‌های دیگه که روزهای شنبه یک شنبه رو در کنار خانواده‌مون نباشیم، به تفریح نریم، به سرگرمی نریم؟ چه چیزی ما رو بر اون داشته که حتی شنبه ها و یک شنبه ها رو مدام بدونیم و تلاش بکنیم فقط خاطر دینی که در مقابل در مقابل جان باختگانی داشتیم، در مقابل اون مادرانی که قد خمیده کردن. من وقتی به زندان افتادم بعد از 10 سال برگشتم، مادرم دیگه وقتی راه می‌رفته دستاش و انگشتاش به کف زمین می‌خورد، کاملا زاویه 90 درجه شده بود. دیگه اینجوری نبود که غسل برداره کمرش، یعنی کاملا دست‌ها دیگه به زمین می‌خورد. مادر من یکی از قربانیان دهه بود. من تحملی رو که در این 10 سال کردم، 1/100 اون زندانیانی که تحمل کردن نبوده. من اصلا برای خودم حرفی اصلا ندارم. همین که زنده هستم، این فرصت یافتم که زنده باشم، یعنی در واقع هیچ هم در مقابل اون عزیزانی که جان باختن. همه تلاش‌های همه زندگی مبارزاتی که داریم می‌کنیم برای زندگی است. همه ما عاشق زندگی هستیم. هیچ کداممون عاشق مرگ نیستیم. تلاش داریم می‌کنیم که زنده بمانیم، زندگی کنیم و شادی‌ها را با هم تقسیم کنیم، نه اندوه. عدالت را با هم تقسیم کنیم، نه فقر را. ثروت تقسیم بکنیم، نه گرسنگی را. برای زنده ماندن جنگیدیم و من زنده هستم و رفقای من جان باختن. رفقای من هست، من هیچ هم در مقابل عظمت اون اینجا فقط میتونستیم این کار رو بکنیم که خوشحالم که این کار رو کردیم. البته من برای این مرحله شهادت نمیدم، من برای مرحله دوم دادگاه الهی با توجه به کتابی نوشتم انتخاب کنم که اونجا حرفم بزنم. اونجا عنوان یکی از شهدایی که دیگه در مقابل قضات وایستادیم، قضاتی که کیفرخواست از اینجا دیگه صادر شده، مستنداتی که 80 قربانی اینجا میان شهادتشون میدن، به هر حال کمیسیرها هیئت حقوقدانان ایران تریبونال دارن مستندسازی میکنن، گزارششون رو بدن به وکیل دادستانی و اونجا میگفتیم. من خب اونجا به هر حال چون دستاندرکاران بودم باید حضور می‌یافتم و حضور اصلی منم برای شهادت دادن در لایحه هست که ماه اکتبر 2012 و خوشحالم واقعا این 2 روزه شاید همه اون خستگی‌ها یه مقداری از تنم ریخته و اساساً به این بی‌پرنسیبی‌های هم صورت میگیره. اصلاً هایی نیستم بذار در بی‌پرنسیبی خودشون در سیاست بازی‌های خودشون بمانن غرق بشن. من خوشحالم که ما شریکیم در شکستن سکوت و امید که سکوت قبرستانی توسط میلیون‌ها نفر
نفر از مردم ما در خانواده‌ها باز هم بشکنیم و شاهد محاکمه سران حکومت اسلامی در یک دادگاه غیرمرئی آزاد با حضور هیئت منصفه باشیم و دادخواهی مردمان رو باز بشنویم. سپاس. من همین جمله آخر رو تکمیل کنم. من چون تمام بحثان همواره یک جمله رو داشتم، این که در مقابل بزرگی خانواده ها سر تعظیم فرود میارن، قطره‌ای از اون دریای بیکران اون مادران، همسران، پدران و عزیزانی که هنوز در ایران هستن، دارن رنج میبرن، دارن صبور میشن و من اینجا این کمترین کاری بوده که میتونستم با عزیزان دیگر با همه مجموعه گروه‌ها سازمان بدیم و به این امید گفتم این یک دادگاه سمبولیک هست. این تمام تلاش این دادگاه اینه که بتونه بازتاب دهنده دادخواهی اون عزیزان که در عرصه جهانی باشه، سقوط اسلامی، ولی همه تلاش جمهوری اسلامی اونجا سرنگون بشه و این دادگاه علنی و رسمی با حضور همه خانواده‌ها در جایی که بزرگ محکومان، در جایی که در واقعش اون جانیانش خامنه‌ای و رفسنجانی رو نمیدونم همه اون جناح‌هایی که در این دهه سرکوب کردن، کشتار کردن و در عرض 3 سال اول دهه 60 بیش از 15,000 زندانی رو اعدام کردن و در کمتر از 2 ماهه 67 خرداد شهریور بیش از 4 زندانی رو اعدام کردن. سزای اعمالشون برسن. من خودم یکی از مدافعان لغو اعدامم. من اینجا نیومدم برای اینکه خونخواهی بکنم، برای دادخواهی، برای اینکه این جنایات و این جنایتکاران رو نمیتونم برسان که برای جلوگیری از جنایت، برای اینکه بازگویی نشه شکنجه و کشتار و همه تلاشمون میکنه، ولی اونها باید محاکمه بشن. ما نه میبخشیم نه فراموش میکنیم. تمام تلاش ما اینه که جمهوری اسلامی سرنگون بکنیم، سرنگون انقلابی و همه اون سران رو به محاکمه بکشیم در حضور یک دادگاه رسمی علنی با حضور همه خانواده‌ها و به امید اون هستیم. ممنون و سپاسگزارم. متشکرم.